وقت رو تلف نکنیم و وارد پروژه شیم و ادامهش رو بریم جلو. جلسه پیش اتفاقی که افتاد، اومدیم یه پروژه ای کامرس رو شروع کردیم به پیاده سازی و یه سری حالا اپ هم بهش اضافه کردیم و یه سری کانفیگا هم اضافه کردیم بهش که حالا ویدیوشو هم توی یوتیوب آپلود کردیم. فقط یه چیز مونده بود که کیانوش اشاره کرد و requirements.txt رو اضافه نکرده بودیم. آقای برزی، من یه سوال دارم خدمتتون. بله. اوردر نمیخواد اضافه بشه یا حالا در آینده اضافه میشه؟ چرا اینا همه اضافه خواهد شد. حالا اوکی. تیکه تیکه پیش میریم و باشه. آره حالا اوردرش رو شاید حالا نیاز بشه یه اپ بهش اضافه کنیم، ولی خب فعلا با همین اپ ها میریم جلو تو برسیم به اونجا و ببینیم که چی کار میخوایم بکنیم. خب بچه ها از اکانسش میخوایم شروع کنیم، موافقید؟ بله، موافقم. خب خیلی هم عالی. خب ما یه HTML حالا یه سری در واقع بیس HTML نیاز داریم حالا واسه نویگیشن بارمون و به اصطلاح اون قسمت هایی که توی همه ویو هامون نیازه و خب یه صفحه ریجستر نیاز داریم. این حالا چیزای بیسیکشه دیگه. یه صفحه ریجستر نیاز داریم، حالا لاگین و ساین اپ و بحث شیرین حالا رست فریم ورک رو هم خواهیم داشت در این میون. واسه همین اولش یه ویو تمپلیتی می‌نویسیم که حالا اون HTML مون رو سرو کنه و بعد واسه حالا بخش لاگین و ساین اپش از DRF استفاده میکنیم که توی بله حتما VS کد هم خوبه اینجوری یا اوکی. آره حالا یه بیس HTML میذاریم. خیلی وقت هم هست با تمپلیت ها کار نکردم دیگه، حالا راهنمایی کنید و مشارکت داشته باشید توی جلسات بچه ها. مایکاتون هم میتونید باز کنید و هر جا نکته نظری ایده‌ای داشتید بگید دیگه، چون حالا من صفحه چت رو نمیبینم. ممکنه حالا اگه دستتون الان ببرید بالا خب اون طرف نمیبینه، واسه همین میتونید بپرید وسط صحبت ها و راحت باشید. خب ما توی تمپلیتسمون اینجا فکر کنم یه دونه HTML میذاشتیم، درسته بچه ها؟ فولدر HTML بود اگه اشتباه نکنم یا یه نه؟ بیس جان یه بیس دات HTML اه، یه HTML بیس دات HTML میذاشت. اوکی نیاز نبود نسبت به آره به استادش میاد بود، بعد واسه اپاش خب تفکیک میکردیم، درسته؟ واسه چیز بود، واسه فوتر و هدر به کار میومد. آره به استاد HTMLش اوکی. بعد واسه اون حالا اپاش حالا نمیدونم یادم نیست، یه سری چیزا بود که اسم اپ هم تو تمپلیت فکر کنم میذاشتم دقیق یادم نیست. خب حالا واسه این که یکم حالا کارمون زودتر پیش بره و از اونجایی که
تمرکزمون خیلی روی فرانت نیست، چون مثلا همه بچه ها بک اندیم دیگه. واسه HTML شکم از چت جی پی تی کمک میگیریم. چت جی پی تی عزیز. خب اینجا به همون یه بیس HTML میده این دوست عزیز و پریویو HTML داشتم تو VS Code، نه ندارم. خب اوکی، یه بلاک کانتنت داشتیم و اوکی. خب حالا یه صفحه ریجستر میخوایم، درسته؟ register.html این هم حالا میگیم واسه همون بزنه این دوست عزیز. آقای بحثن خیلی وابسته به چت جی پی تی. نه آخه میدونی مثلا حالا قصد اینه که این چیزایی که حالا خیلی تمرکز نداریم روش رو یکم سریعتر پیش بریم که برسیم به اون اصل مطلب. ولی خب وابستگی میدونی آخه خیلی تو سرعت عملکرد کمک میکنه. الان هم یه جوری شده که هیچ کس نمیتونه بگه من استفاده نمیکنم واقعا. من نمی‌کنم. خب شما حالا یکم داستان فرق داره. هوش مصنوعی تا وقتی که به نظر من بدونید داره چی کار میکنه استفاده کردن ازش مشکلی نداره. خب حالا ما این تگ‌های HTML خب چیز خیلی پیچیده ای نیست، خودمون هم میتونیم بنویسیم، فقط حالا یکم واسه این که سرعت کارمون بره بالا داریم ازش استفاده میکنیم، وگرنه اگه از هوش مصنوعی استفاده کنید و ندونید داره چی کار میکنه اون لحظه جاییه که دیگه باید یه تأملی بکنید و ببینید درسته این کار یا نه. خب این چرا اینو تغییر داد ولی از اون استفاده نکرد. خب این همیشه صفحه ریجستر. حالا اینا رو یه نگاهی بهشون بندازیم. حالا فعلا بی خیال CSSش میشیم و فکر CSS گرفته بود. فکر CSS از یه سری سایت ها گرفته بود. چون الان فکر رندر نمیکنه اینطوری داره نشون میده.
احتمال داره. حالا استرشی یعنی اگه تو بوت ویو سایت استرپ بوت باشه. آره بوت استرپ هستش، ولی یه ذره زمان بره بخوای مثلا چیزش کنی، باید بیای نوار دوباره واسش بسازی اینا. آره حالا اوکیه، با همین پیش میریم، بیشتر چون فانکشنالیتی مد نظرمونه. حالا خیلی چیز نیست، فقط اینا چرا اومده اینجا. حالا به خاطر چیزی شدی، به خاطر اینکه عادی ران کرد. خب حالا ریجستر ویومونو اینجا سرو کنیم و این بده که من واقعا دیگه تمپلیت ها رو یادم نمیاد انقدر که کار نکردم. خب تمپلیت ویو رندر رو باید ریترن کردی، درسته؟ رندر توی دفکت تابع آره آره. واسه بچه‌ای هم که حالا خیلی آشنایی ندارن، هر جا اگه سوالی چیزی بود بپرسید بچه. حالا بچه‌های دیگه هم هستن، ممکنه از منم توی این موارد تجربهشون بیشتر باشه، میتونیم با هم دیگه بحث کنیم در رابطه با این موارد. خب حالا واسه کسایی که ممکنه خیلی آشنایی نداشته باشن، ما یه سری ویوهای تمپلیتی داریم تو جنگو که یه حالا HTML و HTML رو سرو میکنن و واسه اینا حالا دو نوع ویو داریم، یه دونه فانکشن بیس، یه دونه کلاس بیس. حالا ما از کلاس بیس هاش استفاده کردیم، جزئیات اینو تو حالا پروسه آموزشیتون خواهید یاد گرفت. و حالا دوست داشتید هم خودتون میتونید اینا رو سرچ کنید و بیشتر در رابطه‌شون مطالعه کنید. و حالا این رندره میاد اون HTML رو با دیتایی که بهش میدیم رندر میکنه و سرو میکنه در واقع توی وب. خب اینجا ریکوست رو باید بهش بدیم. تمپلیت نیم، تمپلیت نیممونم register.html بود و یه کانتکست میخواد که فعلا کانتکستی نداریم. کانتکست در واقع یه سری دیتای داینامیک هست که میتونید توی این HTML هاتون استفاده کنید و توی ویوتون دیتا ها رو پاس بدید. و حالا یه جورایی این زبان تمپلیتی خود جنگو هستش، این حالا قسمت های بلاک و اینا یه سری سینتکس های مخصوص خود جنگو هست، به HTML ربطی نداره. و اینجا کاری که حالا ما کردیم، هم اومدیم یه بیس HTML نوشتیم که مابقی HTML همون از این اینهریت میکنن و اون توی اون HTML هایی که اینهریت میکنن از این بیس HTML، هر جا حالا اون کانتنت رو لای این دوتا بلاک ها بذارم میاد و توی این دیو قرار میگیره در واقع. که توی این ریجستر ویو هم همین کار کردیم، اومدیم اون قسمت لاجیک هایی که مربوط به ریجسترمون بود رو توی اون بلاک کانتنت قرار دادیم. یه سوال، الان ما نیازی بود که رندر بکنیم داخل تمپلیت ویو؟ چون داریم از تمپلیت ویو استفاده می‌کنیم، تمپلیت نیم بزنیم کافیه دیگه واسش. چون داریم از ویو ها استفاده میکنیم. آره حالا نکته خوبی بود، اینا رو من یادم رفته بچه‌ها، من چون خیلی وقتی با تمپلیت ویو کنن با تمپلیت ها کار نکردیم دیگه، API میزنیم کنن اینجور موارد رو میتونید بگید. ممنون مصطفی جان. خب بعد حالا از تمپلیت ویو استفاده میکنیم، به جای رندر اینجا باید کانتکست رو فقط ریترن کنیم یا چی؟ آره بعد یه چیز بذاریم فکر کنم کانتکست رو، آره کانتکست رو باید چیز کنیم، رندر بکنیم. این کانتکست رو پاس میدیم، بعد از اون رندر میکنیم، انگار ریترن میکنیم. یه تابع باید بسازیم فکر کنم. خب
تابع بنویسیم. پس اینجا دیگه گت رو نیاز نداریم، درسته؟ یه آره. گت کانتکست رو در واقع نیاز داریم و گت رو دیگه اینجا نیاز نداریم و اون قسمت های حالا رندرش رو خود این تمپلیت ویور که از بیس واسمون انجام میده. آره. خب خیلی هم عالی. کانتکستی هم حالا فعلا نداریم، خالی اینو ریترن میکنیم و دیگه چی؟ دیگه حالا ران میکنیم پروژه رو تا همینجاش. خب URLش رو اضافه نکرد. این VUI که می‌نویسیم خب باید URL هاشو اضافه کنیم که اون آدرسیه که اون حالا ویور قرار توی سرو شه و ما میتونیم از طریق پس Django.urls ویو ها رو یه روتی بهشون بدیم و سروشون کنیم از اون روت. علی جان یه سوال، اگه از URL اصلی شما اینکلود نمی‌کنی اینجا، جان میگم از خود URL اصلی پروژه مگر شما اینکلود نمی‌کنی به اینجا؟ الان اونجا اینکلود اضافه کردی توی بله URL اصلی روت اصلی. بله توی روت اصلیمون اینکلود کردیم اپامونو. حالا این قسمت ها رو تو جلسه پیش بردیم چون من نبودم به خاطر ببخشید معذرت خواهش می‌خوام. میکنم، نه مشکلی نیست، اتفاقا خیلی خوبه، موردی بود بگید بچه‌ها. خب اینجا اون ریجستر ویومون رو سرو میکنیم از ویو، حالا یه نیم هم بهش میدیم. خب این از این ران میکنیم، میگه که جنگو نداری. بذارید جنگوش هم اینجا اضاف کنیم تو ریکوایرمنتس ما. 4.2. خب یه دستوری بود که میزدی بعد کلا واسه داخل فایل ریکوایرمنتس مینوشت. پی فریز رو میگی؟ آره. پیک فریز ریکوایرمنت اکسی دیگه. آره از حالا میتونید پی فریز هم کپی کنید توی ریکوایرمنتس. خب حالا ما اینجا اکانت و ریجستر ویو. خب حالا خب مثل اینکه اینجا دیگه اون چیزاش هم هست. اینجا ریجستر و لاگین رو داریم، یوزرنیم ایمیل پسورد رو میگیره اینجا هم که یوزرنیم ایمیل اوکی. حالا خیلی این که اینا حالا از لحاظ منطقی شاید و اکسپرینسی جالب نباشه اینجوری، ولی خیلی بهشون کار نمیگیریم چون هدفمون توی این پروژه HTML نیست و بیشتر رو بک‌اند میخوایم تمرکز کنیم. خب حالا میخوایم چیکار کنیم؟ میخوایم 2 تا اند پوینت بنویسیم، یکی واسه ریجستر و یکی واسه لاگین. خب و از اون اند پوینت هامون
توی همین ویومون استفاده کنیم. این ویو در واقع این تمپلیت ویوی که ما اینجا نوشتیم صرفا کاری که واسه ما داره انجام میده اینه که یک حالا فرانتی واسه ما بالا بیاره که یوزرمون بتونه باش تعامل کنه و اون حالا لاجیکای ریجستر و لاگینش رو نمیخوایم تو اون تمپلیت ویو بنویسیم و به جاش میخوایم دو تا اند پوینت بنویسیم که حالا با رست فریم ورک هم در طول این پروژه کار کرده باشیم. فقط تایم رو هم منیج کنیم چون لیمیت 1 ساعته داره. خب حالا اینجا رست فریم ورک رو نصب میکنیم. یه سوال، جونم. کل این برنامه رو قرار کلاسی بنویسیم، کلاس بذاریم و من تابع توش تعریف کنیم؟ اینش تا حدی به قول معروف شخصیه، یعنی حالا بعضی با کلاس بیس ویو ها میکنن، بعضی با فانکشن بیس ها. من به شخصه بیشتر با کلاس بیس ویو ها کار میکنم. حالا میتونیم از فانکشن بیس ها هم استفاده کنیم که بچه ها آشنا بشن باهاش، ولی خب به یه سری دلایل که حالا منیج کردنش راحت‌تر و ماژولارتره، مثلا وقتی کلاس بیس می‌نویسیم وقتی خیلی بزرگ میشه این ویو خیلی راحت‌تر میتونیم اینو تقسیم کنیم به چندین فانکشن و ماژولارتر بشه. واسه همین من خودم به شخصی کلاس ها رو ترجیح میدم. یه مطلب دیگه هم هستش، کلاس بیس ویو پاپیولارتره دیگه. آره دیگه دقیقاً. بعد خب یه سری چیزا رو هم واسه خودشون معمولا هندل میکنن، کمتر کد نیازه بزنی و دقیقاً محبوب تر هم هست. خب حالا دیارف رو نصب میکنیم. دیارف هم یادم رفته رو اسم پکیجش چی بود. خب حالا این موردی هم که بچه ها گفتم پیپ فریز میگیریم. وقتی پیپ فریز بگیرید همه اون پکیجایی که توی VMware تون هست رو بهتون نشون میده با ورژنشون و بعد میتونید اینو توی یه فایل هم ذخیره کنید، مثلا همین requirement.txt که داریم به این صورت میتونید ذخیره کنید و بعدش اینجا اضافه میشه. خب حالا ما میخوایم دو تا اند پوینت بنویسیم واسه ریجستر و لاگین. خب از رست فریم ورک حالا یه چند تا کلاس بیس ویو داره ایمپورت میکنیم. از ویوز بود فکر کنم، ویوز دات خب ساین اپ ویو داریم که یه توضیح هم حالا قبلش بدم. ما تو بستر وب چندین حالا پروتکل داریم واسه HTTP، واسه حالا ریکوست دادن، مثل پست و در البته پروتکل نیست، متد خود HTTP پروتکله. اینها متد های اون پروتکل هستند مثل get و پست و حالا دیلیت و حالا اینجور داستان ها. و خود حالا
DRF یه سری کلاس بیس ویو بهمون میده واسه حالا بعضی از این کلاس بیس ویو ها یه سری فانکشنالیتی ها رو خودشون ساپورت میکنن. مثلا لیست ویو داره که وقتی میخواین لیست یه سری به قول معروف آبجکت و آبجکت دیتابیسی رو ریترن کنید. آبجکت های دیتابیسی هم در واقع میشه همون روهای دیتابیستون. خب حالا اگه آشنا نیستید با این آبجکت های دیتابیسی، ما جنگوی ORMی داره که حالا اون کدهایی که می‌نویسید رو تبدیل میکنه به کدهای دیتابیس که SQL و هر کلاسش تبدیل میشه به یه تیبل توی اون دیتابیس و هر آبجکتش میشه در واقع یک خط توی اون تیبل اون دیتابیس. و مثلا لیست API view، خب لیست یه سری آبجکت از یه مدل خاص رو میتونید اینجا ریترن کنید، یا create API view میتونید یه آبجکت خاصی رو بسازید. مثلا اینجا میتونیم از همین create استفاده کنیم واسه ساخت یوزر، ولی حالا فعلا از این استفاده نمی کنیم چون میخوایم یه سری کدای نسبتاً کاستوم بزنیم و از خود جنریک API view اینجا استفاده میکنیم و از دف پست استفاده میکنیم. چرا پسته؟ چون خب قراره یه سری دیتا بگیریم دیگه، قراره ایمیل و یوزر نیم رو و پسورد رو از یوزر بگیریم و بیایم و این از طریق این دیتا ها یه یوزر ایجاد کنیم. خب حالا ما یه کانسپتی داریم توی REST framework به اسم سریالایزر. خب وقتی تو بستر وب و با پروتکل HTTP ما داریم با همدیگه ارتباط برقرار میکنیم، اومدن یه توی حالا REST API ها اومدن یه چیزی گذاشتن، یه قراردادیه، یه پروتکلیه به اسم جیسون که دیتایی که میگیرید و دیتایی که میدید باید اون فرمت جیسون رو داشته باشه توی این حالا endpoint کال زدن و دیتا ریترن کردن ها. و اتفاقی که میفته اینجا سریالایزره کارش اینه که دیتای بکندیتون رو که حالا تو پایتون دارید رو تبدیل به جیسون کنه واسه حالا کیسایی که قراره یه دیتایی ریترن کنید، و برعکس از اون ور دیتای جیسونی که واسش فرستاده میشه رو تبدیل کنه به یه سری دیتایی که اینجا توی حالا پایتون و اون بکندتون معنی داره واسهتون. و یه سری فیچرها میده، مثلا میتونید یه مدلی رو ست کنید و خودش اتوماتیک بر اساس فیلدهایی که داره این بحث سریالایزیشن رو انجام بده که میشه مثلا که میره تو قسمت مدل سریالایزر خود DRF که حالا ممکنه آشنا هم باشید باش. پس ما اینجا یه serializers.py اضافه میکنیم که سریالایزر هامون رو اینجا قرار میدیم و از REST framework سریالایزر رو ایمپورت میکنیم و حالا یه سریالایزر میخوایم بنویسیم واسه دریافت دیتا یوزر واسه ریجستر. خب و واسه ساین اپ در واقع یه دونه پس ساین اپ سریالایزر می نویسیم که از مدل سریالایزر هم حالا اینجا استفاده میکنیم و مدلمون در واقع اینجا میشه یوزر مدل دیگه، چون دیتایی که میخوایم بگیریم و قراره روی یوزر مدلمون ذخیره کنیم که اینجا فکر کنم از کانتری پات خب این گت یوزر مدل هم چه اتفاقی افتاد؟ 15 دقیقه دیگه این سشنمون تموم میشه بچه ها. اگه قطع شدیم یه لینک جدید رو توی دیسکورد دوباره میفرستم که جوین کنید.
حالا تا اون موقع که تایم هست. داستان این گت یوزر مدل اینه که ما در واقع یه ابسترکت یوزر مدلی داریم و میتونیم خب این یوزر مدلمون رو تغییر بدیم دیگه. خب یعنی تو هر پروژه‌ای بسته به نیازمون ممکنه بخوایم این یوزر مدل رو اوورراید کنیم و یه سری فیلدها رو کم و زیاد کنیم باش. و این get یوزر مدل کاری که میکنه ما این یوزر مدلمون رو توی settings کانفیگ میکنیم. یعنی میایم تو settings جنگو که اینجا هست و میگیم که یوزر مدل ما این مدلیه که توی اپ اکانتس وجود داره. یعنی میگیم account.user، این یوزری که توی اپ اکانتس وجود داره یوزر مدل ما هست. و بعد اون فانکشن get user مدل این مدل رو به عنوان یوزر مدل ریترن میکنه و مزیتش اینه که توی یه سری از کدا مثلا پکیجا دیگه به مشکل نمیخورید. شما فکر کنید مثلا توی پکیجی مثلا جنگو آلات یا مثلا دیجی رستات و اینا می اومدن و مثلا هارد کد از یوزر مدل استفاده میکردن. خب توی اون کیس دیگه اگه شما مثلا اینجا یوزر مدلتون رو بخواید تغییر بدید و اووررایدش کنید باید اون پکیج رو هم اوورراید کنید دیگه، از حالت پکیجی در میاد. ولی توی اون پکیج چون از این گت یوزر مدل همه جا استفاده کردن، شما هر لحظه که یوزر مدلتون رو تو ستینگز تغییر بدید اون پکیج ها هم میان از این مدل دیگه استفاده میکنن. اینا مزیت حالا این گت یوزر مدل است. و حالا این مدل سریالایزرمون هم یه کلاس متا میگیره که اینجا باید مدل رو بهش بدیم که اینجا ما میایم و یوزر مدل رو بهش میدیم و بعد فیلدز بهش میدیم که این فیلدز میگه چه فیلد هایی قرار سریالایز بشه. حالا چه اینکه یه آبجکت بهش بدید و اون دیتا رو سریالایز کنه و بخواد ریترن کنه، چه اینکه یه سری دیتا بگیریم و بخواد اونا رو سریالایز کنه و تبدیل به آبجکت های بک اندی کنه. و اینجا ما فیلدز هامون رو یوزر نیم میذاریم و ایمیل و چون هم براتون بگه که پسورد. این سه تا فیلدیه که نیاز داریم برای ساین اپ کردن. و اینجا خب یه دونه واسه لاگین درست میکنیم که توی لاگین دیگه ایمیل رو مثلا نمیگیریم و فقط یوزر نیم و پسورد رو میدیم. اوکی بچه ها تا اینجا سوالی موردی نداری؟ آقای برزی یه مطلب خدمتتون عرض کنم. رس فریمورک رو داخل اینستال اپ ها اضافه کردید شما سرتینگ؟ نه یادم رفته، باید اضافه کنیم. درسته. خب اینجا رست فریمورک رو هم اضافه کنیم. ممنون از آقای بسخانی. خب خواهش می‌کنم. میگم ما فونم گرفتیم برای مدل ها، یه قابلیت جدید اضافه کردیم. آره حالا فونو میذاریم واسه بعداً چون اتفاقی میفته، چون حالا واسه فون معمولا یه پیامک هم ارسال میشه. فعلا API اون رو نمیخوایم پیاده سازی کنیم. به نظرم اون بمونه واسه بعداً بهتره که حالا میشه یه مرحله‌ای که حالا یه لاگین با فون هم داشته باشیم، یعنی فونش رو ست کنه روی اکانتش و حالا وریفای کنه فونش رو در واقع با اون پیامکی که براش میره و به اصطلاح خیلی هم عالی. خب این تا اینجا
حالا ویو هامون رو باید کامل کنیم. اینجا میتونیم اون سریالایزر کلاس هایی که نوشتیم رو ایمپورت کنیم و ازشون توی این اندپوینت هامون استفاده کنیم. سریالایزر کلاس این میشه ساین آف سریالایزر و اون حالا دیتایی که به صورت جیسون برامون ارسال میشه رو میتونیم از ریکوست دیتا بگیریم. خب حالا اتفاقی که میفته ما میایم اینجا سریالایزر رو میگیریم. این get dot سریالایزر در واقع کاری که میکنه میاد این سریالایزر کلاس رو ریترن میکنه و دیتا رو بهش میدیم request dot data و سریالایزر یه حالا فیچر دیگه هم که داره، خودش این دیتا ها رو ولیدیت هم میکنه. یعنی اگه مثلا میگم ما توی ایمیل آره دیگه توی ایمیل فیلدمون نیاز داریم که ایمیل بگیریم، خودش بر اساس اون فیلدی که هست، بر اساس تایپ اون فیلده میاد دیتایی که بهش داده شده رو ولیدیت میکنه valid و اینجا حالا میتونید بهش یه اینپوت بدید به اسم raise exception که اگه اون دیتایی که بهش میده valid نباشه خودش یه ریسپانس بده و بگه این دیتا این ولیده و حالا خودش توی اون ریسپانسش اشاره میکنه که کدوم دیتا مشکل داره. و خب تا حالا اینجا ما به یوزرنیم دسترسی داریم، درسته، و پسورد و ایمیل. این سه تا دیتاییه که داریم. این دیتا ها رو هم از سریالایزر میتونید از ولیدیت دیتا بعد از اینکه ایز ولید رو کار زدید بگیرید. یعنی serializer dot validate دیتا ایمیل و نه پسورد. اوکی، حالا ما اینجا میخوایم یه دونه یوزر مدل بسازیم. یه مورد دیگه هم که هست، ما اینجا یوزر مدلمون یوزر نیمش باید یونیک باشه و خود همون سریالایزر اینو هم پشتیبانی میکنه، یعنی یونیک تور رو چک میکنه و اگه حالا یونیک نباشه خودش ارور میده. حالا فکر کنم اینو هم ساپورت میکنه، اگه ساپورت نکرد بعدا اینو هم هندل بکنیم. جان اگه بخوایم مثلا یه پسوردی رو پسورد مجدد هست داخل همینجا بزنیم، اونجا چیکار کنیم؟ یه بار دیگه میگی سوالتو؟ هستش مثلا تایید دوباره پسورد رو میخواد. دو تا پسورد میگیرن که آره دیگه تو دیتابیس که نمیره سیو بشه اون دیگه. اینجا میتونیم خودمون یه فیلد اضافه بذاریم. خب یعنی علاوه بر این فیلدهایی که داره میتونیم خودمون فیلدهای کاستوم هم بذاریم. خب که میشه اینجا مثلا پسورد کانفرمیشن که اینم مدل داد پسورد چرفیلده، درسته؟ اینجا سریالایزر چرفیلده و اینو هم توی این فیلدز ها بعدش باید اضافه کنیم. اینجوری ما 2 تا پسورد میگیریم و بعدا میتونیم توی اون ویومون چک کنیم. اینم کپی میکنیم.
خب حالا اتفاقی که میفته میتونیم حالا اینجا میخوایم چک کنیم که این پسورده، خب این پسورد کانفرمیشن با پسورد یکی باشه. دو تا راه وجود داره. یکی اینه که خب تو خود همین ویوه این دو تا ولیو رو گرفتیم، بیایم بررسی کنیم و چک کنیم ببینیم اگه خب یکی نبود یه ریسپانسی اینجا ریترن کنیم. یه راه دیگه هم اینه که تو خود همین سریالایزر وریفای کنیم. اینجا میتونید یه دف بنویسید، اولش باید ولیدیت باشه اگه اشتباه نکنم، ولیدیت آندرلاین، بعد اسم اون فیلد سریالایزرتون که میخواد ولیدیت بشه و بعدش اینجا دیتا رو بهش میدادیم فکر کنم. خب اینو یادم نمیاد، بذاری اینو سرچ کنیم. How to validate your serializer field in serializer class. خب اینجا گفتم مدل سریالایزر و کاری که کرده validate date. خب نه این که به درد ما نمیخوره. اون دیتا رو آره درسته، یه دیتا فکر کنم میگیره و توی اون دیتایی که بهش پاس داده شده رو ما داریم. اوکی حالا می‌نویسیم اگه باز باگی داشت بعد فیکس می‌کنیم. خب اینجا دیتایی که بهمون میده در واقع اون دیتایی که بهش پاس داده شده. پس ما اینجا باید چک کنیم دیتا داد پسورد مساوی باشه با دیتا پسورد کانفرمیشن. خب و اگه در واقع اینا یکی نبود یه اروری باید اینجا ریترن بشه که خود اون ارورها هم توی همین سریالایزیشن ها هست، یعنی یه ولیدیشن ارور داره، یه کلاسی مخصوص ریترن کردن ارور ها هست و در واقع این ارور تبدیل میشه به یه ارور توی اون ریسپانس میره. اینجا میگیم که password and password confirmation mismatch مثلا. اوکی این تا اینجا. حالا اینجا میخوایم یه دونه یوزر بسازیم. دیتاشون هم ریترن نکردیم. نیاز نیست توی این ولیدیت فکر کنم این تماس اما یه تابعی داره سریالایزر به اسم تو ریپرزنتیشن. خب که اون تو ریپرزنتیشن
خب سلام مجدد. سلام مجدد بر شما. سلام. نیستن بچه رابط شدن. خب بچه چند ثانیه صبر میکنیم برای هم جمع کنن بعد ادامه میدیم. خب اومدن همه؟ خیلی هم عالی. آره داشتم کجا بودیم؟ من دوباره شیر بدم صفحم رو. آره داشتیم سر این صحبت میکردیم که اینجا ریترن دیتا نیاز هست یا نیاز نیست. توی ولیدیت کردن این فیلد ها فکر کنم نیاز نیست. خب یعنی اینجا فقط این ولیدیشن اگه اکسپشن اینجا اروری ریز بشه میاد و ارور رو ریترن میکنه و جلوی انجام شدن ویو رو میگیره. ولی یه تابعی داریم به اسم تو ریپرزنتیشن توی سریالیزرها که اون وظیفه‌ش اینه آخرین ریسپانسی که باید رو ریترن کنه. توی اون اگه بخواید اون ریسپانس آخرتون رو اوورراید توش یا کاری انجام بدید بعد اون دیتا رو هم ریترن بکنید. نیاز هست نیست توی این نه اینجا نیاز نیست. من گذاشتم ولی خب نیاز نیست توی این ولی پسورد کانفرمیشن. خب اوکی حالا ما اینجا دوباره یوزر مدلمون رو ایمپورت میکنیم و اینجا یوزرمون رو میسازیم. پسورد کانفرمیشن هم دیگه اینجا نیاز نداریم چون توی خود سریالیزر ولیدیتش کردیم و اینجا پسورد رو ست میکنیم واسه یوزر. حالا شاید واسه تون سوال پیش بیاد که چرا همینجا ما پسورد رو ست نکردیم. دلیلش اینه که جنگو پسورد ها رو اینجا اینکریپت میکنه با اون سیکرت کی خود جنگو و اینکریپت شدهش رو تو دیتابیس ذخیره میکنه و این در واقع تابع ست پسورد میاد و اون حالا بر اساس سیکرت کی اون پسورد رو اینکریپت میکنه و اون رو ذخیره میکنه. البته میتونیم قبل از اینکه بریم مثلا تو دیتابیس بگیم که هنوز سیوش نکن بعدش بیا باهاش وریفای کن. جان میگم هنوز که نرفته تو دیتابیسمون همون اینکریپت نشده بگیریم از کاربر بعد بریم ستش کنیم با وریفاینگار پسورد کانفرممون بعدش حالا پاسش بدیم به دیتابیس اگر درست بود. نمیشه متوجه منظور نشدم. ببین ما اینجا یه پسوردی از یوزر گرفتیم درسته میخواد ساین اپ کنه و خب حالا مثلا پسوردش نمیدونم تست پس 1 2 3 به فرض و میخواد پسوردش این باشه. حالا ما خود این تست پس 1 2 3 رو نمیخوایم تو دیتابیسمون ذخیره کنیم خب و اتفاقی که میفته این تست پس 1 2 3 اینکریپت میشه
با سیکرت کی خود جنگو. یعنی حالا نمیدونم تو دیتابیس اگه وارد بشید یه حالا پسورد شا 56 حالا اینا نشون میده. اش شده. آره که اینا اینکریپت میشه که حالا اگه دیتابیس دیتاش لو بره در واقع پسوردها لو نرن. حالا تا وقتی که اون سیکرت کی جنگو سکیور باشه، حتی اگه دیتابیس هم پسوردش لو بره کسی نمیتونه بفهم پسورد چی بوده در واقع. درست. و این ست پسورد در واقع اون کار اینکریپتر رو انجام میده واسمون دیگه. حالا نمیدونم جواب سوالتو گرفتی یا نه. نه نگاه میگم مثلا قبل از اینکه بخوایم ست اینکریپت بزنیم همون چی بود؟ ست پسورد بود. خب اونو بزنیم کریپتش بکنه، قبلش بیایم مثلا ورفایش کنیم. فهمید؟ هنوز که نرفته کریپت بشه دیگه، قبل از یوزر دات ست پسورد قبلش خب حرکتی بزن که با اون پسوردی که گرفتیم، یعنی این پسورد کانفرم، با این پسورد بیایم انگار وریفای کنیم داخل همین فایل ویون قبل از یوزر دات ست. آره دیگه ما در واقع وریفای کردیم تو چیز دیگه توی سریال. آره حالا میشد این هم اینجا وریفای نکنیم، اینجا اگه یکی نبود اصلا قبل اینکه این اجرا بشه به یوزر ساخته شه. من منظورم این. درست. آره اوکی. حالا ما یه سری تولو هم خواهیم داشت، اینا رو میذارم. این بحث ایمیل وریفیکیشن اینجا باید هم ارسال بشه، ولی حالا فعلا رو آن هولد نگه میداریم. خب حالا از ریسپانسی که میخوایم ریترن کنیم هم یه تابعی داریم مثل همین رندری که واسه تمپلیت ها داریم. رست فریمورک هم یه کلاس ریسپانس داره که در واقع حالا ریسپانس های پوینتیه و جیسون ریترن میکنه که توی این ریسپانس میتونید یه دیکشنری بدید. حالا فرمت جیسون یه جایی تو مایه های همین دیکشنری خودمونه و اینجا ما یه دیتایی ریترن میکنیم به اسم مثلا succeed و تورو میذاریم اینو. دیگه چی؟ دیگه اوکی. حالا یه سکسی تورو میذاریم فعلا. فقط اینجا استاتوسش هم ریترن کنیم. یه سری استاتوس کد داریم توی حالا HTTPS که هر کدومشون نمایانگر یک مفهومیه و اینجا توی ریسپانس هامون مثلا اینجا ما میتونیم HTTP 201 بدیم. 201 به معنی ساخته شدن و میمونه بحث این که فکر کنم یه بحثی هم میمونه واسه کوکی ها و اینجور داستان ها که وقتی میخوایم لاگین کنیم که یعنی اون سشناش در واقع ذخیره شه و وقتی که دوباره یوزر میاد وارد وبسایت میشه هر بار نیاز نباشه که لاگین کنه. این اتفاق توسط کوکی ها میفته، کوکی ها حالا سشن ها، و واسه این که حالا اینجا وقتی یوزر ساین اپ کرد اون سشن ساخته شه که نیاز نباشه هر دفعه بیاد و لاگین رو انجام بده، یه
تابعی هست به اسم جنگو لاگین، فقط نمیدونم کجا هست. فکر کنم همین بوده. و اینجا لاگین رو هم حالا ما انجام میدیم که سشناش ذخیره شه و هر دفعه نیاز نباشه که لاگین انجام بده. بک‌اند البته حالا یه داستانی پیش میاد که اینجا ما چون از API داریم استفاده میکنیم دیگه اون سشنه حالا سشنه رو هم نگه میداریم، ولی اتفاقی که میفته ما اینجا باید یه چیزی رو ریترن کنیم واسه یه authentication endpoint ها. خود حالا تمپلیت ویو هامون از این سشن ها میتونن استفاده کنن و در واقع توی تمپلیت ویو هامون وقتی این لاگین رو انجام بدیم دیگه یوزر رو میشناسه و از طریق همون سشن ها کوکی ها مشکلی نداره. منتها میمونه واسه خود اندپوینت هامون، حالا اندپوینت ساین اپمون که نیاز به authentication نداره و حالا اینجا ما پرمیشنش رو هم ایمپورت میکنیم. اینجا توی ویو های اندپوینتتون میتونید پرمیشن کلاس هم ست کنید که چه پرمیشن نیاز داره یوزر واسه کال زدن این اندپوینت. مثلا ما اینو میذاریم allow any، یعنی همه میتونن این اندپوینت رو بدون اینکه authenticated شده باشن کال بزنن. خب حالا لاگینمون هم allow any خواهد بود، ولی خب یه سری اندپوینت خواهیم داشت که نیاز یوزر آتنتیکیت شده باشه و واسه حالا اون آتنتیکیشنه ما از توکن آتنتیکیشن استفاده میکنیم که یک توکنی برای حالا روش‌های مختلفی هست، ما فعلا از توکن آتنتیکیشن استفاده میکنیم که یه توکنی جنریت میشه واسه یوزر و بعد یوزر از طریق اون توکنه میتونه اندپوینت ها رو کال بزنه. و حالا ما اینجا باید این توکن آتنتیکیشن رو هم ستاپ کنیم. توکن؟ آره همچین چیزی باید باشه. خب basic authentication, session authentication, authorized token authentication. خب اینو باید توی installed apps اضافه کنیم واسه توکن authentication که توکن خود فریم ورکه و بعد میتونیم از توکن مدلش استفاده کنیم. حالا یه داستان دیگه هم هست، اونم اینه که چیزه حالا میشه مثلا همون داستان گت یوزر مدلی که داشتیم واسه توکن ها پیاده سازی کنیم، ولی خب فعلا سراغ اونم نمیریم و اینجا ما یه توکنی جنریت میکنیم. خب که این یه کی خواهد داشت و
این توکن رو توی ریسپانسمون اینجا ریترن میکنیم. خب پس چی شد؟ یه دونه لاگین داشتیم که واسه سشن ها و حالا تمپلیت های جنگو بود. یه دونه هم توکن ساختیم واسه اندپوینت هامون که اندپوینت هایی که نیاز به اتنتیکیشن داره از این توکن استفاده میشه که ما بفهمیم کدوم یوزر در واقع داره این اندپوینت رو کال میزنه. این هم از این. بذارید ببینم چیز دیگه اینجا نیاز نبود. و نحوه کال زدنش هم اینطوریه که توی اون هدرمون وقتی اندپوینت رو میخوایم کال بزنیم باید اون توکن رو بذاریم و حالا یه توکن هم اولش باید باشه. خب اوکی. فقط من سوالی که الان اینجا برام ایجاد شده اینه که نیاز چیزی توی اون چیزاش اضافه کنیم یا نه توی در واقع دیفالت اتنتیکیشن کلاسش. حالا همین دیفالت های چیزشو میذاریم. خب این هم از این میمونه. حالا چی؟ حالا میمونه بحث این که ما توی این HTML مون این ریجستر ویومون بیایم و اندپوینت رو کال بزنیم. حالا از اونجایی که من جاوا اسکریپت هم خیلی خوب نیست و اگه کیانوش ناراحت نشه اینجا رو میدیم چت جی پی تی. مایه تنبلی همه کدزنه است. خب میخوای بیا جیسش رو تو بگو با هم بریم. موافقی کیانوش؟ من که نگفتم جیس بلدم، میگم کلا مایه تنبلیه. خب وقتی یه چیزی بلد نیستیم باید کمک بگیریم دیگه. بله شما درست. خب حالا اینجا ما میخوایم چیکار کنیم؟ میخوایم وقتی که روی اون دکمه ریجستر کلیک میکنه این دیتایی که اینجا گرفتیم توی HTML مون بفرستیم واسه اون اندپوینته و اون اندپوینته یه توکن برای ما ریترن میکنه که اون توکن رو هم باید یه جایی ذخیره کنیم که حالا به اونم میرسیم. خب اینجا حالا یه سریاش یکم جیسیه، اومدیم از اون المنت ها دیتا ها رو گرفتیم و اینجا خب اینجا در واقع باید یه روشی داشت جنگو واسه گرفتن URL ویو ها. حتی تو URL هم مثلا اضافه نکنیم، بزنیم اضافه کنیم اول. sign up view
حالا چون یکم اوورتایم داره میشه جلسمون، اینجا فعلا هارد کد میذاریم اینو تا بعدا اینا رو یه سر و سامونی بدیم. اینجا اند پوینتی که میخوایم کال بزنیم، آدرس بکندمون که معلومه 0018000 پکیج اکاونت بود روتامون و ساین اپ ویو. این اند پوینت رو میخوایم با متد پست کال بزنیم و خب این دیتا رو هم گرفتیم. بذارید اینجا یه پسورد کانفرمیشن هم اضافه کنیم. خب اینجا از تو المنت ها پسورد کانفرمیشن ها هم میگیریم و اینو هم توی ریکوست دیتا هم میذاریم و اوکی. اگر ریسپانسمون اوکی بود مسیج دیو. اینجا حالا اومده یه پیامی رو هم نشون داده که اگه موفقیت آمیز بود یا حالا این موفقیت آمیز بودن یا نبودنش این اوکیه بر اساس اون استاتوسیه که میفرستیم. حالا استاتوس ها یه سری معنی دارن. استاتوس های سری 200 مون در واقع اوکی میشن، 300 ها ریدایرکتن، 400 ها بد ریکوستن، یعنی یا چه میدونم دیتا بدی داده یا آتنتیکیت نیست یا حالا پرمیشن نداره اون اند پوینت رو کال بزنه و اینجور داستان ها. و ارورای سری 500 هم که مربوط به ارورای بکنده، یعنی خود اون ویوه مشکل داشته و نتونسته به باگ خورده در واقع نتونسته اون ریکوست رو پروسس کنه. و این از این. حالا اینجا علاوه بر اینکه یه پیام میخوایم نشون بدیم یه تودو من اضافه میکنم که میشه saving the return key in storage. خب اون توکنی که ما ریترن میکنیم توی ویومون اینو ما باید یه جا ذخیره کنیم که بعد یوزر تو حالا استفای بعدیش که اند پوینت های دیگه رو اگه کار میزنه از اون کیه استفاده کنیم توی حالا اون اند پوینت کالا و ریکوستام. ذخیره کردنش معمولا توی لوکال استوریج، یعنی توی اون مرورگرتون شما یه بخشی دارید به اسم اپلیکیشن و لوکال استوریج و اینجا توی لوکال استوریجتون واسه هر حالا اپی یه سری دیتا ذخیره میشه. ما هم از همین استفاده خواهیم کرد و اون توکنش رو توی لوکال استوریج مرورگرش ذخیره میکنیم. ولی خب اونم حالا فعلا آن هولد نگه داشتیم. فعلا یه تست بگیریم تا اینجایی که حالا کار کردیم یکم ببینیم اصلا چندیم. خب میگه که ماژوله نیست. چون اسم پکیجش رو بلد نیستم رو سرچ میکنیم که ببینیم اسم پکیجش چی بوده که نصب کنیم. خب
مثل این که اینه. بچه ها یادتونه آد توکن و حالا جداگونه باید نصب میکردیم یا نه؟ کسی خاطرش هست؟ خب این دیسلایکه یعنی یادت نمیاد یا اینکه فکر کنم مشکل داریم. ولی فکر نکنم دیگه. نه درست شد. مشکل از این ویرگولی بود که اینجا بود. خب حالا بریم اینجا. اوکی مایگریت هم نکردیم ما کدامونو. میک مایگریشن زدیم. میک مایگریشن دوباره میزنیم. چرا نو مایگریشن؟ اینو مایگریشن کردیم. خب واسه مایگریشن ها هم واسه کسایی که اطلاع ندارن، ما همونطور که گفتم یه ORM داریم که مخفف Object Relational Mapper اگه اشتباه نکنم، و در واقع میاد این کلاس های پایتونی رو تبدیل به تیبل های اسکیولی میکنه و ذخیره میکنه، و کامند make migration در واقع میاد این کلاس ها رو تبدیل به یه سری کد میکنه که میشه اونا رو اجرا کرد روی دیتابیس، و کامند migrate میاد اون حالا کدا رو اجرا میکنه، اون تیبل ها رو توی دیتابیس میسازه و در واقع نهایی میکنه. خب حالا توی account register view register run server نزدیم. yes. خب من یه اینسپکت هم میگیرم واسه این که حالا خب حالا ریجستر رو که بزنیم باید اون اندپوینت کال بخوره. کال میخوره و 500 میده. چرا 500 میده؟ میگه که اوکی بذارید ببینیم این ولیدیشنمون مشکلش چیست. string indices must be integers. بذارید اصلا ما خب این دیتایی که بهمون میده رو پرینت کنیم ببینیم چی هست. خب خود ولیو اون فیلد رو میده در واقع این دیتا. خب حالا بذارید این ریتن دیتا رو هم برداریم داستان این هم حل میشه. پس این در واقع این دیتا همین پسورد کانفرمیشن است. ما اینو میذاریم دیتا، اینو هم میذاریم self dot initial data. initial data یعنی همون دیتای اولیه که بهش داده میشه، همون request دیتایی که توی ویو بهش میدیم، و اینو با پسورد مقایسه میکنیم ببینیم با این اوکی میشه یا نه. خب مثل اینکه اوکی شد و
کیو هم بهمون داد. خب خیلی هم عالی. حالا تا اینجا پیش رفتیم، یوزرمون هم ساختیم. فکر میکنم واسه این جلسه کافی باشه که حالا خیلی هم کسل کننده نشه. و حالا یه سری تولو داریم واسه جلسه بعد، اگه علاقه داشتید میتونید روی اینا کار کنید. یکی بحث ایمیل وریفیکیشنه. حالا یکم بحث اینه که اون توکن رو ذخیره کنیم اینجا توی لوکال استوریجمون. حالا اگه علاقه داشتید، اینش حالا خیلی بکندی نیست، ولی خب اون ایمیل وریفیکیشنه به بکند خب مربوطه دیگه. و تا حالا جلسه بعد انشالله ادامه بدیم و لاگین و حالا بقیه فانکشن ها رو هم کامل کنیم. بچه ها سوالی موردی؟ نه خیلی خوب. خسته نباشید. سلام باشید. ممنون. خسته نباشید. بچه ها یه مورد دیگه هم بود، حالا واسه این که تعداد جلسه ها رو بیشتر کنیم، موافقی هستن با این که تعداد جلسه ها بیشتر بشه یا نه؟ من که ایرادی ندارم، موردی نیست. من خودم هم مشکل ندارم. خب 3 نفر. خب حالا اینکه یه جلسه اضافه کنیم، باز یه بحث پیش میاد که کیا باشه. یعنی خب یک شنبه ساعت 17 این جلسه رو داریم. اگه بخوایم جلسه دیگه برگزار کنیم، چه روزی چه تایمی بیشتر راحت ترید؟ صدا قطع و وصل شد. نمیدونم. جمعه بعد از ظهر، همیشه عصرها. جمعه که خب فکر نمی‌کنم روز خیلی جالبی باشه، اکثرا بیرونن. پنجشنبه خوبه، پنجشنبه صبحش. پنجشنبه صبح پنجشنبه صبح خوبه. آره موافقی بچه ها پنجشنبه صبح؟ آره یه نظرسنجی هم دوباره توی گروه میذاریم. حالا اگه حالا با مدیریت هم باید یه صحبتی بکنم من سر این، اوکی بود یه نظرسنجی میذاریم توی گروه و حالا یه تایم دیگه رو هم انتخاب میکنیم برای جلسه آقای هست جان. یعنی یه چیز هم هست، ببینید الان ما 6-7 نفر 10 نفر بیشتر نمیان سر جلسه. که بذاریم اونجا تو دیسکورد که بخوایم بزنیم همه رای میدن، یعنی تقریبا جواب درستی دارن نمیدن. آره حالا این بحث هم هست دقیقا. حالا اولویت با بچه هاییه که شرکت میکنن، یعنی رای گیری هم اگه توی دیسکورد بذاریم و حالا رای بخواد دوباره برابر بشه اونجور داستانا، خب اولویت با کسیه که شرکت میکنن قطعا. خب خیلی هم عالی بچه. حالا اگه پس موردی نیست، شما رو در پناه خدا می سپارم. امیدوارم هفته خوبی داشته باشید و حالا باز توی دیسکورد در ارتباطیم دیگه. سلامت باشین.